من فکر نمی کنم که ژورنالیستان کسبی با اون درجه که ما بانگ خطر بزنیم در رعایت نکردن این معیارها بی‌طرفند. در حالی که چنین نیست، یک ژورنالیست کسبی میتونه با رعایت 100% این معیارها هر فیروز واقعیت رو بگیره و با همین کار لایق با جامعه سیاسی و اجتماعی ما نمونه داد که باید یک شهامت اخلاقی نشان داد که ما باید احترام کنیم. لایق میتونست که مثلا در همون زمان که تقریبا 50 ساله میشد این عنوان بگیرد و افتخار کند که مثلا من پیش از قناعت این عنوان گرفتم. بله. Подкасте «Новый репортер». سلام علیکم. سایت خبرنگار نو با نشر پادکست های خود ادامه میدهد. من ارشاد سلیمانی هستم و با مهمانان خود در این نشر موضوع رعایت شدن و نشدن معیارهای اخلاقی فعالیت ژورنالیستی در تاجیکستان در رسانه‌های تاجیکستان را بررسی میکنیم. مهمانان من هورنیسا علیزاده، رئیس شورای واسطه اخباریامه تاجیکستان، نهادی که رعایت شدن و نشدن این معیارها را در رسانه‌های تاجیکستان نظارت و تنظیم میکند، و یعقوب حلیموف، خبرنگار و روزنامه‌نگار ورزشی تاجیکستان. خوش آمدید با صحبت. تشکر. خب، موضوع اخلاق یا مثل که روزنامه‌نگاران میگن اتیکای کسبی ژورنالیستی یکی از موضوعهای داغی است که در رسانه‌ها همیشه مورد بحث و بررسی قرار داشته است. در زمان معاصر، در زمانی که شکل‌های نوی رسانه‌ها، خصوصا رسانه‌های اجتماعی، شبکه‌های اجتماعی، روندهای نوی ژورنالیستی به وجود آمد، موضوع رعایت شدن اخلاق هنگام نگارش، هنگام نوشتن، هنگام بررسی، هنگام بحث یکی از موضوعهای بسیار داغ شد و امروز تقریبا در تمام جامعه‌ها به این موضوع اهمیتی بیشتر میدهند. خوشبختانه تاجیکستان یکی از اولین کشورهای بود در فضای پسا شوروی که کودکس اتیکای ژورنالیستی یا همان طوری که رسما این سند در تاجیکستان نام دارد، معیارهای فعالیت اخلاقی ژورنالیستی در تاجیکستان را در سال 2009 پذیرفت. یعنی جامعه تاجیکستان این سند را پذیرفت و تعهد سپردند که من بعد بر اساس این سند، بر اساس معیارهایی که این سند مشخص کرده است، معیارها و نرم‌های اخلاقی فعالیت ژورنالیستی را رعایت میکنند. و در همون سال یک نهاد مخصوصی را با نام شورای واسطه اخبار عامه تاجیکستان تأسیس دادند که این شورا مسئولیت تنظیم یا مثل اصطلاحی که در ژورنالیستی استفاده میشد خود تنظیم کنی را راه اندازی میکنند. خوشبختانه یا بدبختانه امروز این موضوع همان قسمتی که در سال 2009 داغ بود و مشکل‌های زیادی که در سمت رعایت شدن و نشدن معیارهای فعالیت ژورنالیستی وجود داشت امروز هم وجود دارد. ما امروز در این صحبت این مشکلی و راه‌های برطرف کردن آن به بحث می‌کشیم. سوال نخستین من از مهمانان برنامه این است که امیدواری می‌رفت که بعد از تشکیل شورای واسطه اخبار عامه و قبول معیارهای فعالیت اخلاقی ژورنالیستی در تاجیکستان، مسئله رعایت شدن اتیکای کسبی ژورنالیستی تا یک اندازه تنظیم شود و او سطح بلندی که این معیارها به اصطلاح نقص میشد و ایران میشد کمی پایینتر شد. ولی متاسفانه در 4-5 سال اخیر بازرسی یا مانیتورینگی را که شورای واسطه اخبار عامه انجام داد نشان داد که این سطح بسیار بلند است. میخواستم از اینجا به این بحث بپردازیم که چرا این امیدواری برآورده نشد. معلومه میتونیم که از شما صحبت آغاز کنیم. تشکر. خب واقعا مقصد اصلی تأسیس این شورا و قبول این کودکس نه تنها پست کردن بلکه امیدواری های از میان بردن رعایت نشدن اخلاق کسبی در فعالیت ژورنالیستی و خاصه در رسانه‌ای شدن آن بود. ولی ببینید که شما درست قید کردید که نشد همین کار تا اندازه
جای میبینیم که مؤثر است و جای میبینیم که هنوز گویا حتی خبر ندارن از موجودیت همچنین یک سندی که ژورنالیستان آن رو پذیرفتند و کجا رسد برای رعایت آنها از چی وابستگی دارد. من فکر میکنم که از زمانی که این شورا تأسیس یافت و این سند قبول شد، خود ژورنالیستیکا، روند ژورنالیستی و عموما ژورنالیستیکا در جهان با تحولات بی سابقه دچار آمد، چون دیگرگونی ها شدن. خاصه اگر در ژورنالیستیکا هم اون روندهای نو کمتر بگیریم، مثلا میانی کسبی ژورنالیستی، ولی در جامعه شکل‌های نوی خبر دهی، پهن کردن اخبار، قبولی مثلا همون خبرهایی که در جامعه پهن میگردن یا دسترس میگردن، همه این چیزها تغییر خوردن. این با تاثیر اینترنت است، با تاثیر جهانی شوی است. ببینید اگر در زندگی انسان عموما قانون ها نباشن، یعنی یک تنظیم نباشد، یک رعایت یگان مخصوصیت هایی که مثلا در اخلاق وابسته است، در حقوق وابستگی دارد، در مثلا شرایط زندگی انسان وابستگی دارد، از اعتماد و اعتقاد انسانی وابسته، همه این در دایره یک شرط های معین عملی میگردن. و در ژورنالیستیکا من فکر نمی کنم که ژورنالیستان کسبی با اون درجه‌ای که ما بانگ خطر بزنیم در رعایت نکردن این معیارها بی‌طرفند. ولی از بس که همون اگر در ناخونک بگیریم نئو ژورنالیستان نه، اونهایی که با ژورنالیستیکا هیچ ربط ندارن و به خود اجازه میدهند پهن کردن یگان خبر رو یا یگان اندیشه رو یا تشریح یگان حوادثی به وقوع آمده رو همچون در نقش ژورنالیست میخواهند خود رو ببینن، اینها که بیخبرند از کسبیت و خاصه از این گونه کودکس و این معیارها، اونها موجبی بی سر و سامانی ها در اطلاع رسانی یا در خبر رسانی می شوند. قسمت دیگر این است که متاسفانه امکانی به همه آموزش دادن و سراسری کردن همین معیارها رو هنوز اینقدر خوب ما دست نداریم، چون که سال گذشته 1-2 سال مقدم بعضی تغییرات ها در این معیارها پیدا شد یا که علاوه گردید که همین تغییرات ها هنوز به جامعه ژورنالیستی آموزانیده نشدند. ما به نزدیکی همین نیت رو داریم. به این قسمت موضوع میرسیم. البته از نظر یعقوب بفرمایید، بعد برمیگردیم. یعقوب فکر میکنید که دلیل اساسی که نتوانستن این معیارها همگانی شوند و جامعه ژورنالیستی ما از اینا پیروی کند، یک ژورنالیست که با صفت در ما با وجود بیاد، یعنی با صفت تر شود، چی بود؟ نظر من این است که شاید کسایی هستن گمان میکنن که همین معیارهای اخلاقی مانع فعالیت ژورنالیستی میشود، مانع میشود که شاید رویدادها و واقعیت‌ها را گفتن نتوانند، در حالی که چنین نیست. مانع یا محدودیت یا مانع میشوند، خلاصه در مجموع همین چیزا، در حالی که چنین نیست. یک ژورنالیستی کسبی میتواند با رعایت 100% این معیارها حرف روز واقعیت‌ها رو بگوید. ولی جنبه دیگر به نظر من این است که همین معیارها خلاصه خاصیتی جزا دادن یا مثلا شیوه های جزا دادن نداشتن. ما در خود شورای وسایط اخباری عامه و ژورنالیستانی که پایبند به معیارهای اخلاقی هستند و پایبند به رعایت قانون ها هستند، نتوانستند در جامعه ژورنالیستی راه ها و چاره های را بیاندیشند و پیش بینی راه اندازی کنند که برای رعایت نکردن قانون ها و معیارهای اخلاقی روزنامه‌نگاری یگان مجازات تعیین شود. کسی رسانه است، ژورنالیستی است در علاهیدگی، یا که مثلا کسی است که از نام روزنامه‌نگاران برآمد میکند و وقتی معیارها را ویران میکند، پامال میکند که باعثی بی‌آبرو شدن در مجموع ژورنالیستان و ژورنالیستیک گردد، یک وسیله یا راه برای جزا دادن رمزی است یا جزای واقعی است یا محروم کردن، مثلا نمیدونم از اودیتوری است، از فروش است، از فعالیت است، از کارهای دیگری که مثلا به ژورنالیستی که ربط میگیرد. ما نداشتیم که همین گونه جزا بدهیم. من میخواستم یک نکته که شما در آغاز اشاره کردید به همون برگردیم. شما گفتید که بیشتر این معیارها از سوی به اصطلاح ژورنالیستان نوکار، نوراه، نوپا، آنهایی که از معیارها آگاهی ندارن
بیشتر از سوی آنها نقص میشد یا که رعایت نمیشن. ولی بدبختانه ما مثال هایی داریم که از سوی ژورنالیستان بسیار حرفه‌ای، کسایی که در جامعه ژورنالیستی ما بسیار ژورنالیستای به اصطلاح کسبی دانسته میشن و چیزی از همه علم آورتر این که اینها یا در شورای واسطه اخبار یا مؤسس هستند، یعنی در هیئت مؤسسانی شورا هستند یا رئیس شورا بودن یا زمان اعضای ریاست بودن، یعنی از سوی نفرای مسئولم نقش داشت و در مانیتورینگ که سالهای آخر شورا انجام داد و نتیجه های آن رسانه‌ای کرد، رسانه های همین نفرا در سرخطی بله در جایهای نمایان و اصطلاح در امو صدری ویران کننده ها به این موضوع چی میشود گفت؟ من به این موضوع همین میگم که فکر نمیکنم که ژورنالیست اگر که نام داشته باشد، مثلا یک چند نفر او را شناسد یا که دعوا کند که من ژورنالیست هستم و یا سالهای سال در این کسب چه ورزیده باشد، مثلا شغل ورزیده باشد و این معیارها را رعایت نکردنش از اونی هست که یا این آدم خیلی خودپسند است یا اینکه یک مثلا به همین واسطه خودنمایی و من نمیدونم چیم چیز دیگر میخواهد بکند نباشد. در اصل بگیریم در همین معیارهایی که ما قبول کرده ایم، من جامعه ژورنالیستی قبول کرده است، هیچ جایی زید برآمدن به همونها یا اینکه محدودیت بدهد اگر همین چیزها رو من نمیبینم، ولی رعایت نکردن آنها از کم هنری است. من فکر میکنم طوری که یعقوب اینجا گفتن شرط نیست که آدم برای یک چیز حتما برای سود کنی و جزا بدی و محروم کنی از یگون، یعنی خیلی محدودیت های ظالمانه بکنی که بعد او همون چیز رعایت کند. یعنی اخلاق است، اخلاق در نهاد انسان است. اگر تو این اخلاق رو نداری، هزار و یک کودکس دیگر که قبول کنند یا جامعه همون رعایت کند تو اون رعایت نمیکنی. یعنی در انسان باید اخلاق فردی باشد، اخلاق ارثی باشد، اخلاقی اجتماعی را رعایت کردن، اخلاقی را که جامعه میپذیرد رعایت نکردن، این به معنای مثلا اسیانگری نیست، چون که اسیان جای اسیان دیگر است. این در دیگر حالت بود انسان نشان بدهد که من اسیان میکنم، قالب میشکنم، من طرزی که جامعه رفتار میکند نمیکنم، ولی دیگر این باید به معنای منفی نباشد، به معنای مثبت باشد. ولی ببینید من اون نفرایی که شما گفتید، اون نشریه هایی که شما گفتید یاد دارم، اون نشریه ها رو خوب اینجا نام نمیگیریم، ولی ما باز هم از روی اخلاق نمیخوایم که مثلا یک همکسب خود رو در مظهر عام آبرویش رو پست کنیم. این هم در رعایت همین معیارهای اخلاقی ما جا دارد، چون که ببینید همراهی کسبی گفتنی گپ است. ما برای بین خود وقتی که یک مسئله رو مطرح میکنیم و مصلحت میکنیم و قرار میگیریم، اقلا باید میان خود احترام به خود و به یکدیگر گذاشته باشیم که این قرار ما رعایت شود. و اون نفرها من فکر میکنم که شاید خودشان به این سوال یگان روز جواب بدهند، چون که من جواب ندارم به این که چطور میتوانند یک مثلا چیزی خوبه که ببینید اخلاق نام دارد. اخلاق فرق است که در ژورنالیستیک است، در دهقانی است، در سیاست مداری است، در من نمیدونم هنرمندی است، در هر چیزی که باشد از انسان اخلاق چه کرده میشه. معلم شما با نکته بسیار مهم اشاره کردید. درست است که معیارهای اخلاقی خاصیت اجرایی ندارند، بله. خاصیت مجبوری ندارند، تفسیری است. اساسی معیارهای اخلاقی از حقوق همین است. ولی نکته را که یعقوب مطرح کرد، ما و شما که در ریاست شورای واسطه اخبار عام هستیم و سالهای پیش هم در جلسه‌های شورا این چیز بررسی میشد که بعد شورا یک چاره‌های به اصطلاح یک کمی سخت‌تر داشته باشد که بتواند مجبور کند اعضای شورا و جامعه ژورنالیستی را که این معیارها را رعایت کنند. من معذرت میخوام، همینجا ببینید مثلا برای من ژورنالیست وقتی که با یک بدنامی نام من در یک روی خطی میافتد، من خیلی خجالت میکشم، این برای من جزا است. ولی وقتی که ببینید شورای واسطه های اخبار عامه چیکار کرده میتوند در روی خطی مثلا ویران کنندگان قاعده های اخلاق ژورنالیستی این نام ها رو می نویسد و نشر میکند در سایت یا در مثلا جلسه و در مجلس ها آوازی گفته میشد که فلان نشریه و فلان آدم همین معیارها رو رعایت نمیکند. من این را جزایی میکنم.
مگر این جزا بله. نیست که تو را بدنام میکنه که تو بد اخلاقی؟ جزای همگانی. خدا که این جزا است. این اخلاق وقتی که تو را میگن که تو اخلاق رو رعایت نمیکنی، از این دیده تحقیری نیست. پس با چه خیل فقط این میموند که زندان کردن. او ای بس که ما ژورنالیستانی که جامعه رو میخوایم تربیت کنیم، تنظیم کنیم، من نمیدونم. و هدف اساسی معیار اخلاقی این است که از رفتن قضیه های ژورنالیست‌ها به دادگاه پیشگیری کنیم. بله ولی ما چطور میتونیم که من خیلی میکنم این سخت ترین جزا است. اگر این جزا نباشد پس حرف من، پیشنهاد من درباره این بود که چرا همین معیارها نتیجه نمیبیارن. بله، برمیگردیم به این موضوع. این چاره ها نتیجه نمیارن، معیارها نتیجه میارن. بله، اخلاق موضوع بسیار جدی است. بله. این علم است. ما در علم های جامعه شناسی با نام اتیکا یک علم داریم. بله. یک بخش بسیار مهم است. و مثلی که معلمه گفتن اخلاق بیشتر مسئله فردی است. یعنی مجموعی رفتار و مناسبت های فردی در نتیجه به هم آمدن اخلاق اجتماعی را تشکیل میدن. ببینید مثلا در هیچ جا نوشته نشده است که به مکتب لوچ رفتن ممکن نیست. یگان قانونگذاری من نمیکنن، لیکن اخلاق اجتماعی، مناسبت های اجتماعی را تنظیم کرده است. ما یک نمونه داریم در سال 89 یا 90. پیش از آن که این مثال اظهار کنم، یک چیز میگم که در زبان ما و شما یا در جامعه شناسی یک مفهوم است، شهامت اخلاقی. یعنی وقتی که یک انسان اجتماعی، یک انسانی مطرح، سیاستمدار، شاعر، هر چیز روزنامه‌نگار از خودش یک نمونه بسیار بلندی اخلاقی نشان میدهد، این با نام شهامت اخلاقی یاد میشه. یکی از این گونه مثال ها در ما این است، وقتی که سال 89 یا 90 میخواستن که به استاد لایق شاعر خلقی تاجیکستان عنوان شاعر خلقی تاجیکستان اهدا کنن، استاد لایق دست کشید که وقتی که استاد من مومن قناعت، کسی که در شعر، در ادبیات استاد من است، حتی اشاره که از من زورتر است، این عنوان نداره، من از گرفتن این دست میکشم. و با همین کار لایق با جامعه سیاسی و اجتماعی ما نمونه داد که باید، یعنی یک شهامت اخلاقی نشان داد که ما باید احترام کنیم. لایق میتونست که مثلا در همون زمان که تقریبا 50 ساله میشد این عنوان بگیرد و افتخار کند که مثلا من پیش از قناعت این عنوان گرفتم. بله. اگر امروز زندگی میکرد همین کار رو میکرد. ولی او از خود شهامت اخلاقی نشان داد. اما در ما برعکس گمان میکنن که ما اگر این معیارها را رعایت کنیم متهم شورای وضع هستیم یا نمیدونم پیش کسی. من راستی گپ با این منطق سرفهم نمیدونم. منم نرفتم سرفهم که برای چی دیده و دانسته یک معیارهای خوبی رو که به تو آبرو میدن، واقعا همون شهامت میبخشن، شکوه میبخشن. چون که ببینید یک انسان میتونه که یگان هنری نداشته باشد ولی خیلی انسان خوش اخلاق باشد و صاحب احترام باشد. بله. برای آن احترامش میگذارن که خوش اخلاق است. ما مثلا وقتی که پهن کننده یا ترغیبگر اخلاق اجتماعی هستیم، ما خودمون میگیم در سالهای پیشتر چه میشد که این معیارها بسیار مختصر هستند، تفسیر نشدن. بله. خب بسیار خلاصه ها هستند. یعنی بهانه ها همین بله، بهانه ها بود. بهانه شورای واسطه تصمیم گرفت که این معیارها را مثلا از 17 بندی که بودن حاضر به 10 باب و تقریبا نزدیک به 40 زیر باب ها بند رساند. بعضی باب ها را به اصطلاح تفسیر کرد، زیر بند ها دیگر مو به مو هر یک قدم آشکار وجود همین چیزی تغییر نکرد. شاید اینجا نه فقط مثلا مسئله های فردی انفرادی، شاید محیط اجتماعی، شاید محیط سیاسی هم تاثیر داشته باشد. مثلا یکی از محققان اخلاق ژورنالیستی میگه که در جامعه هایی که خود آزادی بیان مشکل دارد، مسئله رعایت کردن اخلاق ژورنالیستی هم با مشکل مواجه میشه. شاید این موضوع باشه. نظری من این است که در همین روزنامه‌نگاری تاجیکی تاجیکستانه بعضی ها یک بار که نوشتن یاد گرفتن با همین تمام کتاب و دفتر جمع میکنن و در فکری صیقل دادن هنر خود، در فکری کسب کردن دیگر جزئیات و
دیگری ویژگی های همون کسب. ولی این مثل این است که شما یک بار خواندن یاد میگیرید، یک بار نوشتن یاد میگیرید، دیگه در فکر وای نیستید و گمان میکنید که با سواد است. با سواد هستی. یعنی برای سخن برآوردن، گپ زنی را، حرف زنی را یاد گرفتن 2.5 سال برای کودک کفایه است. بعضی از بزرگا میگن. ولی 6 سال ناکافی است که انسان چه گفتن و چگونه گفتن، خاموش بودن یاد گیرد. یعنی روزنامه‌نگار ما مثل همین است. بعضیش البته عمومی نمیکنه، مجموعی حرف نمیزنه. بعضی کسایی هستن که معیارها را رعایت نمیکنن، بسیار دغلانه مینویسن و خود مثلا ستون ژورنالیستیکی تاجیکستان و روزنامه‌نگار رقم 1 تاجیکستان و نشریه‌شان یا که مثلا وسایل اخباری عامه‌شان وسایل اخبار عامه رقم 1 تاجیکستان عنوان میکنن. مثل همین است که یک بار یاد گرفتن نوشتن و دیگه در فکر بهبود بخشیدن، در فکر بالا بردن کسبیت خود نیستند. سبب اساسی، عامل اساسی رعایت نکردن معیارهای اخلاقی من فکر میکنم که همینند و من نگران هستم البته، ولی این پیش بینی را میکنم که شاید با رفتن همین سرمحری را، با رفتن همین صاحبان وسایل اخبار عامه، نشریه هاش یا مثلا وسایل اخبار عامه‌شان هم بسته می شود، از بین می رود، چون که با رعایت نکردن همین معیارها، با نهادینه نکردن وسایل اخبار عامه‌شان، اینا زمینه از بین رفتن وسایل اخبار عامه را گذاشتن، چون که رعایت نکردن همین معیارها باعث می شود که وسایل اخبار عامه نهادینه نشود یا به یک نهاد تبدیل نشود و از خود همون مؤسس وابسته باشد و با رفتن مؤسس فرو ریزد. من یک چیز دیگر در این بین میگم. ببینید ما چند نشریه نافرایی را که مثلا هر سیمان میدونیم از روی اون این از روی اون نیست که ما کسی رو میخواهیم بگوییم یا کسی رو نه، این از روی همون تحقیقاتی که یعنی مانیتورینگی که انجام شده است و سالهای سال انجام می شود و من بعدم این کار ادامه خواهد یافت، چون که مانیتورینگ کردن رعایت معیارهای اخلاق ژورنالیستی یکی از وظیفه‌های کلیدی شورای واسطه‌های اخبار عامه هست. ببینید وقتی که همین کار انجام داده می شود، وقتی که نشان داده می شود که مثلا شما به حیات شخص یا دیگر حقوق انسان احترام نگذاشته اید در فلان مطلب، یا اینکه شما مثلا صحیحیت اطلاعات رو درج نکرده اید، یا اینکه مناسبت منصفانه به سرچشمه اخبار نداشته، مگر دفعه دیگر به همین چیز زده منطقی گذاشتن سردبیری همین نشریه که مثلا مسئولی هر حرف این نشریه است بعد از چاپ دیگر باید مسئولیت حس نکند. عیب نیست که مثلا گوییم که در اینجا کسی رو پایمال میکند یک ژورنالیست، حق ندارد به این. اگر جامعه ما نسبتا جامعه از این حالی که داریم فعال تر شود و داریم میرویم به همین سمت، یعنی جامعه خیلی فعال شده است امروز، از شبکه‌های اینترنتی احساس میشد. چون پیش یک گازیتا نشر میشد، مردمی بودن گازیتا را میخوندن، هر چی که از دلشون میگذشت در دهه خودشون باز میموند، همون در دلشون باقی میموند. خوب اگر جرأت میکرد یک معلمی بود یا کسی دیگر یک مکتوب مینوشت برای ردکسیون میفرستاد، اونم بعد چندین ماه میومد دیگر این مقاله و این موضوع از میون رفته بود، مکتوب او هم میموند یا که خوب یک جوابی کوتاه میگرفت که ما مکتوب شما رو دیدیم. امروز ببینید هر اطلاع و هر رویداد، هر واقعه همین لحظه در زمان پهن میگردد و در زمان اندیشه میکرد در ذهن مردم و اندیشهش رو مردم آشکارا بیان میکند و موردی دیگر اینجا خاطربینی نیست. دیگر اینجا کسی نمیگه که بیا من احترام کنم همین هورینسو علیزاده 40 سال در ژورنالیستیک کار کرده است، آبروی این نریزم نیست. ببینید اینجا ما از این جامعه، یعنی از نظر جامعه، از اینترنت، از فیسبوک، از دیگر شبکه‌ها خفه نمیشیم، چون که میدونیم که اونها پروفسیونال نیستن. ولی وقتی که یک روزنامه رو که سالهای سال چاپ میشود میگیری و میبینی که به همون 10 بندی معیارهای اخلاقی از اون بیشتر در اینجا مثلا کمبودی ها میابی، واقعا در حیرت میمونی که چی میخواهد همین مردم. بله واقعا این جواب این صبح سخت است که چی میخواهند. اما یک چیز است، از روی مانیتورینگی که در چند سال اخیر انجام شد، ما بعضی به اصطلاح از شاه معیارهایی داریم که اینها بیشتر رعایت نمیشن. یک از اینها پلاگیات یا اثردزدی، یعنی با مؤلف احترام نگذاشتن و سرچشمه گوناگون دارد. بله. خبری رسانه دیگر را میگیرند، مثلا اشاره نمیکنند به خب بعضی جمله ها را میگیرند. در هر صورت از روی قانونگذاری ما حتی
گرفتن ایده پلاگیات حساب میشه. بله. بند دیگر این قربان هدفهای تجارتی کردنی، هدفهای شخصی و خودشان، قربان مطالب تجارتی کردنی. بله. ما هم خیلی بند داریم که جدا بودن ایجادیات از رکلام و از تبلیغ. بله. این یک بند است. بله. من میخواستم که همین موضوع رو به بحث بکشیم. البته در ژورنالیستیکا قانونا از راه مجاز، به اصطلاح از راه مشروع، از راه حلال پول کار کردن، این نه تنها عیب نیست بلکه هنر است. بله. اما غیر اخلاقی، حتی میشه گفت که غیر قانونی فعالیت ایجادی را به فعالیت تجارتی آمیخته کردن، این از نقطه نظر اتیک کسبی ژورنالیستی کاری غلط است. برای آن که بیننده های ما دچار سردرگمی نشن، من میخوام کمک تشریح دهم. یعنی وقتی موافق معیارهای اخلاقی فعالیت ژورنالیستی در تاجیکستان، وقتی که شما یک مطلب پولکی می نویسید یا یک مطلب تجارتی می نویسید، فرمایشی است، باید اشاره کنید که این مطلب پولکی است. بله. اشاره ها گوناگون میشن. شما اونجا باید یک به اصطلاح تمغه تجارتی بمانید که یک دایره است و در داخلش حرف انگلیسی که این به اصطلاح همون رکلام یا پولکی بودن مطلب نشان میدهد، یا حتی اگر خیلی جسارت داشته باشید میتونید نویسید که این مطلبی مثلا از سوی فلان پشتیبانی مالیوی شده است. و اودیتوریا وقتی که این چیز میبیند میتوند که به حقیقتی موضوعی که در این مطلب بررسی شده است اعتماد کند یا نکند. چون وقتی وای دانست که این پولکی است، میتوند بگه که مثلا خب اداره نشریه یا مؤلف برای این چیز پول گرفته است، میتوند که نظر سوبیکتیوی داشته باشد. اما وقتی که شما این گونه مطلب های تجارتی را بدون اشاره همچون مطلب ایجادی یا تحلیلی پیشنهاد میکنید، اودیتور را دچار سردرگمی میکنید. اودیتور نمیداند که شما برای نشر و انعکاس این موضوع این مطلب پول گرفتید و گمان میکرد که ژورنالیست با تقاضای کسب، با تقاضای مثلا اهمیت اجتماعی موضوع با این موضوع پرداخته است و او را بررسی کرده است و نظر سوبیکتیوی شما را میتواند که همچون حقیقت قبول کند و شما اودیتور یا خواننده را دچار سوء تفاهم یا سردرگمی کنید. چیز دیگر اینکه اکثریت این گونه مطالب پولکی یا تجارتی در اساس توافق یا معامله بین خبرنگار و همون منبع مطلب بین اداره رسانه، یعنی پول گرفته میشد ولی این پول قانونی مثلا وارد محاسبات اداره نمیشد، برای او انداز نمیسپارد، دیگر پرداخت‌های مالیات نمیسپارد. همون پول به اصطلاح یعنی اگر گشاده روشن صحبت کنیم فساد است. بله. یک فساد است. فساد روی راست. حالا که یکی از وظیفه های رسانه ها در عصری که ما و شما زندگی میکنیم این مبارزه علیه فساد است، ترغیب کردن قانونمندی، قانونمداری و به اصطلاح با اخلاقانه زندگی کردن است. بعد بندهای دیگری هست. من میخواستم که همین مسئله قربان هدفهای تجارتی کردنی خب ایجاد یا کسبیت ژورنالیستی را به بحث بکشیم. چه عامل‌ها تاثیر رسانده است؟ مثلا سطح پست اقتصادی، دچار بحران بودنی رسانه‌ها، معاش کمی آنها و در مجموع قریب همه چیزا. من میگم از نظر من همه این مشکلات در قریب تمام نشریه‌ها، در تمام ردکسی‌های در تمام رسانه‌ها هست، هم در رسانه‌های دولتی هم در رسانه‌های خصوصی تجارتی، در سایت‌ها، در همه چیز مشکلات مالیوی است. بحران مالیوی جهان رو فرا میگیرد. ما مگر جزء از این جامعه جهانی نیستیم که ما این بحران رو حس نکنیم. هر روز بالا رفتن نرخ‌ها، هر روز مثلا دیگر شدن هیچ نمیشود که روز بیاید که همین معاش ما حداقل به خوراک ما بسندگی کند. نیست. در یگان روزگار یگان خانواده مثلا کشوری ما نیست که معاش همون اهل اویله رو اقلا خوراند. درباره پوشاندنش، درباره دیگر معیشت و تفریح و این چیزاش ما حرف نمیزنیم. نسبت استعمالی را تامین نمیکند. این جای پوشیده هم نیست، پنهانی هم نیست، چون که هر سالی که وقتی که از جانب حکومت معاش یک چند درصد بالا برده می شود، هنوز وعده و ماه اوگوست باشد، اگر هنوز در ماه ینور الکی دیگر شدن نرخ سر می شد که دیگر قرب اون بالاروی رو همون گیرنده همون مبلغ احساس نمی کند و این نمی تواند که به روزگار نشریه یا که به کار ایجادی مثلا ژورنالیست یا که به حالت مالیوی یک اداره
ایجادی تاثیر نکند. ولی یک چیز دیگر است. اینجا من فکر میکنم که یک کمی بدنفسی نقش نفس بدنفس بودن خودش کاری غیر اخلاقی است. وقتی که مثلا در حالتی که من اگر یک پروژه یک برنامه دارم که در همین روزنامه اون عملی میکنم و من برای همین برنامه مبلغ دارم و برای در صحیفه همین روزنامه جا کردن همین مطلب هم مبلغ معینی جدا شده است، ولی در حالتی که من این را همچون رکلام یا همچون موادی ترغیباتی تشویقاتی که پولاکی است یا این همچون تعییناتی است یعنی فرمایشی است همین خیلی نشان نمیده، هم این مبلغ به کیسه من میرود. من از آن مالیه و انداز مالیات نمیسپرم، انداز مرا چی نمیکند. ولی ببینید اگر همین کارمندان انداز ما این ژورنالیستان در این گونه مطلب رو میشناسیم هم خلاص به یگان شورای وسطای اخبار میدونیم که همین مطلبی پولاکی است، ولی جامعه اینا نمیدونه. درست میگید که شما جامعه رو به اشتباه میاندازید، جامعه رو مثلا نهادهای دولتی رو به اشتباه میاندازیم. خب این کار خوب نیست. این نه تنها این که با کدکس اخلاق ژورنالیستی داخل داره، این جنایت است، ولی خلاف قانونگذاری است. دستگیر میشوند، مثال های کم نداریم وای میشوند. ولی از همه مهم که در همین کدکس اخلاق ژورنالیستی در مقدمه این همین چیز اومده است که ما باید ژورنالیستان منصفانه و با وجدانانه کسب خود رو اجرا کنیم و اطلاع صریح منصفانه به جامعه پیشنهاد کنیم. کجا میماند وقتی که مسئله تجارتی پیش میآید، کجا میماند دیگر این پیشگفتار این کودکس یا اینکه اخلاقی ما. پیش از اون که با شما رو بیاریم یک موضوع اشاره میکنیم و این کار معلومه سببی به آبرویی جامعه ژورنالیستی در جامعه تاجیکستان میشه. بله شده است. سببی به احترامی نسبت به رسانه ها و روزنامه‌نگاران میشه. مثلا همه ما و شما فعالیت عملی ژورنالیستی داریم و بارها این سخنها را یا روی راست به ما گفتن یا از کسی شنیدیم یا بیخی گوشی کردن که خیلی شما ژورنالیستا همین بله فلان قدر پول میتیم مثلا از این موضوع دست میکشی یا که چیزی دیگر، یا مثلا در یا نشر میکنی یا برعکس نشر نمیکنی. بله، یا در سطح منطقه ها مثلا ناحیه ها و این چیزا بسیاری منصبدارای محلی و به اصطلاح ما رئیسای خواجگی های دهقانی از ژورنالیست‌ها میگریزن کی آمده است مثلا فلان یک موضوع رو میخواد بررسی کنه، میخواد از مثلا از خواجگی دهقانی نمیدونم سبزی است، پیاز است، که چیزی یه چیزایی که واقعا ننگ است. وقتی ما و شما این سخن‌ها رو میشنویم به اصطلاح حتی گریه میآید که نخواد مثلا جامعه ما تا اون سطح با مثلا به این سطح پایین رفته باشد که به خاطر یک چند چیزی او انگور است، نمیدونم کرتشکه است، سبزی است، پیاز، هر چیزی که است مثلا یک کسب بسیار با شرف و پر افتخار قربان کنند. یا خب بله، درباره این که به بحران گرفتار شدن و خودکفا نیستند، مثلا من به همین موضوع از کدام پهلو وارد میشوم. بعضی از صاحبان نشریه ها میگن که مردم به سبب اینکه به بحران گرفتار هستند گزیت نمیخرند، تیراژ گزیت ها به زمین افتاده است، از این شکایت میکنن. اگر آبونه نباشد در بازار به فروش نمیرود. خوب قبول است، تاجر قابل قبول است، ولی برای چی وقتی در سامانه نشر میکنن همین مطلب همینا تا 30-40-50 بار گشوده میشود، خوانده میشود؟ یعنی این سبب نیست. سبب نیست که مردم گزیت نمیخرن، ولی چرا در سامانه نمیخوانن؟ وقتی که اگر مثلا شما کار کسبی انجام میدهید، اطلاعی برای مردم در خور پیشنهاد میکنید، برای چی در سایت نمیخوانن؟ برای چی در اینترنت نمیخوانن مطلب شما؟ خب اینجا هم بهانه ها هست که گویا اینترنت ندارن و گویا نه، این همش ولی در مقایسه برای چی بعضی از مؤلفای الهی‌در تعدادی خواننده هاشون زیاد است اما از شما کم است، از رسانه های شما کم است. بعضی از رسانه ها که در داخل تاجیکستان فعالیت میکنن تعداد بیننده هاشون زیاد است در مقایسه با رسانه های دیگر، ولی از شما کم است. برای چی؟ اینجا سوال پیدا میشه. من فکر میکنم اینجا در هنری روزنامه نگاری است. اگر هنری کسبی باشد، هنری پول کارکنی هم پیدا می شود. یک اصطلاح دیگر یا یک شکل دیگری پول درآمد کردن، مبلغ درآمد کردن، یا سرمایه گذاری و سایت اخباری، اما این فایده رنگ زنگ است. شما اعلام میکنید مردم
هر کسی که خواننده شما هست و جانبداری مطلب های در واقعی شما، مطلب های واقعی روزنامه‌نگاری شما است، مطلب هایی که مثلا جامعه با اون نیاز دارد، این گونه مطلب پیشنهاد میکنید، حتما بر وسایل اخبار عامه شما سرمایه گذاری میکنن. چرا مثلا با یک بلاگر سرمایه گذاری میکنن، با یک رسانه سرمایه گذاری نکنن؟ مشکل در این است که روزنامه‌نگاری تاجیکستان یا تاجیکی هنری فعالیت کردن، هنری به نهاد تبدیل شدن وسایل اخباری عامه را از دست داد. نمیتونن که به نهاد تبدیل کنن، نمیتونن که مثلا در خود ردکسیه خودشان شعبه هایی که ضروری هستند تاسیس دهند، کسایی که مثلا هنری مبلغ پیدا کردن دارن اونها را جلب کنن، کسایی که واقعا خبر نوشته میتونن اونها را جلب کنن و یا آموزش دهند در ردکسیه خودشان. مجموعی مشکلاتی هست که روزنامه‌نگاری تاجیکستان به این سطح آورده است و حالا ما آمده درباره مثلا معیارهای اخلاقی در علاهیدگی از این مشکلات صحبت کنیم. به نظر من چندان کاری درستی نیست، چون که ما مجموعی مشکلات داریم، یعنی مجموعی یک بله درست است یعقوب. البته ما میدونیم که محیط رسانه‌ای ما، رسانه‌های تاجیکستان، جامعه ژورنالیستی ما در چند سال اخیر یک دوره خیلی بحرانی را پشت سر میکند. ولی اگر ما در این پادکست، در این صحبت اگر همه این موضوع را مطرح میکردیم، موضوع بسیار کلان میشد و ما نمیتونستیم به یک نقطه مشخص برسیم. از همین نگاه ما موضوع معیارهای اخلاقی را به بررسی گرفتیم. ولی یک چیز دیگر هم هست، میگن که قانون استثنا ندارد، اخلاق هم استثنا ندارد. این که مثلا رسانه ها دچار بحران هستند، این که پول نیست، این که معاش کم است، این به ما امکان نمیدهد که ما اخلاق معنا نیست، یا این اجازه را ما نداریم که مثلا به اخلاقی را رشد دهیم، ترویج کنیم. گپ سر این است که رعایت نشدن معیارها یا به اصطلاح همه اتیکه کسبی ژورنالیستی، این همون به صفت بودن ژورنالیستی کرده، یا اگر بسیار دقیق صحبت کنیم به اخلاق بودن ژورنالیستی کرده رشد میدهد. وقتی که مثلا یک ژورنالیست نوکار نوراه دید که یک ژورنالیست بسیار پیشکسوت، سابقه دار، مثلا با تجربه در میان جامعه معروف رعایت نمیکند، میگه که خیلی یعقوب حلیموف که رعایت نکرد، ما برای چی رعایت کنم؟ اگر این قدر جای ننگ باشد همون باید رعایت کنه. درست است. رعایت نکردن و مثلا بد اخلاقی، مثلا ژورنالیست تجربه دار پیروی کردن ژورنالیست جوان، این طبیعی است، این امر طبیعی است که میرود. برای اینکه من وقتی که در اولی صحبت گفتم جوانها را در نظر نداشتم، من اونهایی را در نظر داشتم که ژورنالیست نیستن ولی همچون ژورنالیست میخوان خودشون را چی کنن، مطرح کنن. این درباره اونها است که کسبیت ندارن و یا کسبیت که ندارن مسلم است که اخلاق نمیدونن. ولی برای مثلا ژورنالیستی که فاکولته ژورنالیستی را ختم کرده است، یعنی متخصص شده آمده است، یک بار یادرس کردن همین معیارها از جانب سردبیر همین نشریه ها کفایه است که همین آدم بداند که اگر من در بیرون از همین دایره همین کودکس یک چیزی نوشتم نشر نمیشه. بله کفایه است. یک بحث بسیار جالب سر زد در ذهن من ناخودآگاه این موضوع پیدا شد که همین ژورنالیست کیست در تاجیکستان؟ کیست ژورنالیست؟ کسی که فرض کردیم که به این موضوع دیپلم دارد، دیپلم ژورنالیستی دارد و ژورنالیست نامیده می شود، یا که زمانی در یکم رسانه کار کرد و دیگر کار نمیکند و هم ژورنالیست است، یا کسی که دائم در رسانه به طور مداوم کار میکند، عین زمان کار میکند، او ژورنالیست است. کی است؟ همین عنوان ژورنالیستی به چه خاطر به یک کس داده می شود؟ مثل عنوان حاجگی که یک بار مکه رفت و دیگه تا آخر عمر حاجی است. ژورنالیستی کم همین است. این بحث کلان است. من میگم که موضوع دیگر است. هر کدامی از اونایی که خود را ژورنالیست میگیرند در تصور خود کی را ژورنالیست میشوند دارند، ولی قانونگذاری ما نمیدونیم خوب است یا بد مشخص کرده است. قانون جمهوری تاجیکستان درباره مطبوعات و دیگر وسایل اخباری ما در تحریر سال 2013 ژورنالیست کسی را میداند که یا در اداره وسایل اخباری ما کار میکند عین زمان، یا با آن همکاری میکند، یا برای وسایل اخباری ما مطلب مینویسد، یا اعضای اتحادیه های ایجادی ژورنالیستی است. ولی همین ژورنالیست است. یک چیز است، بعضی از ژورنالیست‌ها ناخودآگاه یعنی ندانسته موجب ویران شدن معیارها میشن. بله. چون بیچاره نمیدونن. نمیدونن. هیچ کسی نگفته است. ولی بعضی‌ها آگاهانه ویران میکنن. یعنی میدونند که مثلا همینجا همین چیز خلاف معیار اخلاقی است، خلاف قانون است،
ولی دیده دانسته بران که نمیدونم خود را زور نشان دهد یا خوب بنویسد. ببین در مسئله که ما کمی پیشتر گفتیم در مسئله مثلا مالیوی دیگه در اینجا زور نشان دادن نیست. در اینجا میخواد که همون یک برجستی ملخک، دو برجستی ملخک، همین بار هم همین یک موادی مثلا پولاکی را نشان ندهد و یک منفیتی به دست بیارد و شاید به دست نافتد، شاید مثلا مانیتورینگ نگذارد در این وقت، شاید از انداز نفهمند که این چی. همین است دیگر. این خودش غیر اخلاقی است. این معیارهایی که تا حاضر ما صحبت کردیم بیشتر خاصیتی جمعیتی و کمتر کسبی دارند، ولی بعضی معیارهایی است که مثلا جنبه قوی هنری و کسبی دارند که به اعتبار نگرفتن آنها مثلا در جامعه هایی که رسانه ها ژورنالیست ها احترام دارند و به اونها اعتماد دارند بسیار کار بد است. مثلا رعایت نکردن همون توازنی طرف ها هنگام انعکاس موضوع، رعایت نکردن حقوق کودک، راه دادن به تبعیض اجتماعی، جنسی، ملی، محلی، نمیدانم احترام نسبت شخصانی معلوم، احترام نکردن فرهنگی مردمان دیگر. بله. ببینید مثلا در همین بحث‌های مرزی و ارضی که ما داریم با افغانستان، با کشورهای همسایه‌مان، با قرقیزستان، بعضی از رسانه‌ها، بعضی از روزنامه‌نگارای ما به خاطر این که مثلا در همین موضوع البته جای ننگ است، دردی و تنداری است، خب یک مسئله به اصطلاح حیاتی است، ناموسی است وقتی که بحث‌های بین دولتی سر میزنن، ولی هیچ بحثی، هیچ موضوع اجازه نمیدهد که ما از اخلاق فراتر پا گذاریم. مثلا با نام‌های بسیار، با اصطلاح و واژه‌های بسیار دغل، با تحقیر، با حقارت به یک ملت دیگر. بله این مثلا از هیچ ملتی در دنیا برتر از ملت دیگر نیست. اگر ما برتر هستیم برای خودمون برتر هستیم. مثلا ملت قرقیز است، مردم افغانستان است، نمیدونم ازبکستان است، قرقیزستان، هر جایی که است، اونها از نگاه خودشون برای خودشون برتر هستند و حق دارند که همین گونه تصور داشته باشند. بله. ما تصورهای غلط خودمون رو می‌خوایم به حقیقت تبدیل دهیم. برداشت من چی است؟ من در همین سالهای فعالیت خبرنگاری به یک خلاصه رسیدم، به یک واقعیت درک کردم که بگذار خبرنگار یا ژورنالیست وقتی مطلب می‌نویسد موضوع در محور باشد. خود ژورنالیست نه، چیزی را که مثلا معیاری را که یا که مثلا یک بخشی از روزنامه‌نگاری را که به غلط حاضر ژورنالیست‌های ما فهمیدن و به اودیتور خود، به خواننده خود میرسانند، این است که خود در محور قرار میتیند و موضوع در اطراف اونا میچرخد. من کی هستم که باید موضوع در اطراف من چرخد؟ چرا من باید از ابتدا تا انتهای موضوع حضور داشته باشم؟ من رفتم، من دیدم، من گپ زدم، منظور هستم، قهرمان ناظور است یا موضوع فلان است و بهمدان است و منظورم ما. یعنی گپ در این است که خودشون در محور قرار میتیند و موضوع رو در اطراف خود میچرخانند. یک اصطلاح بسیار به نظر من نالازمه که از ابتدایی که ما وارد کسب میشویم و ما تلقین میدهند این است که ژورنالیست باید من خود داشته باشد. چرا من باید من خود داشته باشم؟ من هدفهای سیاسی ندارم، من کاری سیاسی نمیکنم، چرا من باید من داشته باشم؟ این من دیگر من است، ولی این منی که شما در نخست گفتید که در موضوع و در محور در گرد خودش میچرخاند این چیزا، یعنی بیشتر خود رو تبلیغ میکند. من داشتن ژورنالیست به معنای این هنر و افتخارات و غرور و دانش و این چیزا شد. مطلب خوب باشد، هر خواننده پایانی مطلب کی نوشته است؟ یا خب با نکته بسیار تمام معیارها در همین گونه مطلب ها اینه که در پایان مطلب کی نوشته شده است، خواننده از بعضن از پایان سر میکند ببینم که مطلب کی است، ارزش خواندن داره. این من بعد سالهای زیادی این و نام است. وقتی شما خودتون رو نشان میدهید، هم ژورنالیستی با اخلاق، ژورنالیستی حقیقت نگار، ژورنالیستی پایبند به قانون، این یه نام است که برای وی عمر صرف میشه. با یک نکته ظریف اشاره کردید یعقوب. متاسفانه معلم در بعضی جامعه ها در تاجیکستان زیر تاثیر شکل گرفتن هنر ژورنالیستی در دوره شوروی و امروز در بعضی جامعه هایی که آزادی سخن با مشکل مواجه هست، در کشورهای رژیم های شدید دارن، فعالیت ژورنالیستی را همچون فعال اجتماعی بودن، همچون و اینا
با یکدیگر به اصطلاح اشتباه میگیرن. بله. ژورنالیست فعال اجتماعی نیست یا فعال سیاسی نیست. و وقتی که فعال اجتماعی فعال سیاسی شد و با موضوع سوبیکتیوانه مناسبت میکنه. برای همین ما میگیم که ژورنالیست باید اعضای حزب نباشه. بله. یعنی منافع حزب گروه، حتی منافع حکومت اجراییه را باید هنگام انعکاس موضوع در نظر نداشته باشد. برای ژورنالیست یک منفعت است، منفعت جامعه. واقع نگاری. بله، حقیقت نگاری. حقیقت نگاری. از همین نقطه نظر وقتی که اونا خود همچون فعال اجتماعی، فعال ژورنالیستی و میخوان برای کسی برای کدام دایره نشان دهند، از بسم الله تا آمین مطلب خودشون حضور دارن. من این خیل، من این خیل، من اون خیل. البته این موضوع بحث دیگر است. ما مثلا ژورنالیستی که ستون نویسی یا ژورنالیستی که کارشناسی این بحث دیگر است. ولی همون تحقیر و تهمت و پایمال کردن مثلا احساس بله وقتی که شما خودتان آوردید کشیدید در یک موضوع قرار دادید، خانه شما سوبیکت هستید. شما وقتی که از نقطه نظر خودتان یا از عملکرد خودتان موضوع را بررسی میکنید، اونجا با همین گونه اشتباه ها راه میدید. برای همین شما باید وقتی که موضوع را انعکاس میکنید، مثلا هر موضوع را میگیرید، موضوع خبری را باید گفته شود که همین موضوع همین خیل بود، همین خیل شد و همین خیل جریان دارد. اینجا شرط نیست که مثلا من رفتم به من اطلاع را ندادن یا که مثلا تختق کردم درد دیر کشادن. اینجا من احترام نگذاشتن یا برعکس گذاشتن. مثلا ژورنالیست ها با هزار راه های گوناگون مثلا اطلاع را دسترس میکنن. در اگر همون انعکاس کنند خودی اصلی موضوع یک طرف مانده، مثلا فعالیت این در محور قرار میگیرد. برای همین این در یک یادداشتنامه نویسی در کار میشود. نمیدونم اینم جنبه اخلاقی است. جنبه اخلاقی، چون که برای ژورنالیست اصلا مهم حقیقت است. حقیقت ضرر نبیند. یک چیز دیگر است. شبکه‌های اجتماعی، رسانه‌های نو. متاسفانه در این رسانه‌ها، در این شبکه‌ها امکانیت کار بی اخلاقی کردن، امکانیت دروغ گفتن، دغل زبانی یا به اصطلاح تحقیر کردن همدیگر، همون یزیک و رجدی که میگن، خب تحقیر کردن، خبری بر دروغ نشر کردن زدن، یا پشتی نام‌های به اصطلاح دروغ و بر دروغ فیکی پنهان شدن و جامعه را به سوی بی اخلاقی و به این چیز بردن، همین امکانیت متاسفانه زیاد است. بله. این عیب این شبکه‌ها نیست. این عیب مردم است. چون اگر ما وارد این شبکه‌ها نشویم، اون شبکه‌ها مرده هستند. این مایم که اونا را به هر طرف میبریم. یک بدی دیگر این است که متاسفانه زیر بعضی بحث‌های ایدئولوژی و نمیدونم سمت و سوگیری‌های سیاسی و این چیزا قرار گرفتن. یک گروهی که از حمایه به اصطلاح گروه حاکم برخوردار بودن، با خود اجازه دادن بعضی مطلب‌هایی را که ما با نام فابریکه جواب و نمیدونم فابریکه ثواب و فرمای جواب و این چیزا میشناسیم، در اونجا به خاطر اینکه طرف را به اصطلاح ملزم کنن، متهم کنن، از استفاده هیچ گونه عباره و حقارت و دشنام این چیزا ایبا نورزیدن. ما حالا درباره ماهیت ایدئولوژی بحثا گپ نمیزنیم، ولی وقتی که اجازه دادن که همین حقارت، همین دشنام، مثلا همین عیب و نقصانجویی ها واردی رسانه ها شد، وارد مطلب ها شد، در صحیفه نشریه، در برنامه تلویزیون چاپ شد، بعضی نسلی نه، بعضی جامعه که آگاه نیست گمان میکنید که همین شکل جایز است. ببینید نسل نو چی دارد آخه؟ نسل نو الگو دارد. وقتی که شبکه را میبیند که در اون کسی را خواهد تحقیر میکند، هر چیزی که خواهد مینویسد و بعد میبیند که یک نشریه هم همین چیزا تکرار کرد برای یک کس رو به ابرو کردن، بدنام کردن برای یک کس رو، ولی نشریه حق این کار ندارد. این تمامی انمی کودکس اخلاق ژورنالیستی را ویران کردن است. من گفتنی هستم که ما نباید به خاطر مثلا به کسی خوش آمدن، خدمت کردن، منفعت‌های نمیدونم سیاسی و ایدئولوژی بی اخلاقی را، بی صفت شدنی مثلا فرهنگ اجتماعی را و ژورنالیستی و ترغیب کنیم. من یک مثال شخصی بگم. چند وقت آخر است که من میخواهم که درباره زبان
حسن بیان، معاشرتی به اصطلاح همین بلاگرهایی که فعالیت ژورنالیستی میکنن نه، من بلاگرهایی که همچون یک کسب نو در شبکه‌های اجتماعی، در فیسبوک، در تیک تاک، در اینستاگرام، در اینا کار میکنن. من میخوام که درباره زبان یا مطلب نمیسم باور میکنید به یک دهشت من دچار میشم. بله هممون در همین حال به یک دهشت دچار آمدم. هیچ کس پروای رعایت شدن زبان ادبی را ندارد. هیچ کس پروای رعایت شدن معیارهای عمومی قبول شده اجتماعی را ندارد. انسانی را یک مثال میزنم. یک نفر اکو در تیک تاک و در اینستاگرام بیشتر اینا در شکل صحنه های کوتاه هستند. یک جوان با معشوقش راز دل میکنه که مثلا من تو رو خیلی دوست میدارم، تو رو خیلی دوست میدارم. اگر یک کسی از من مثلا بزرگتر و پولدارتر رو ببینه چیکار میکنه؟ میگه که خیلی راست نسبت تو پولدارتر باشه من طرفی میرم. و پاسخ این چیز میگه که با همون زبان کوچه این خیلی باشه ایدی سه حرف از اینجا همین اینقدر تماشابین دارد این و هیچ کس عیب نمیگیرد که مثلا این چیز استفاده کردن ممکن نیست. و شبکه اجتماعی هم باشد و یک منبر جمعیتی است. یا که در مسئله زبان، یک زبان با یک زبان روسی شکسته کوچکی با یک ژارگون‌های و متاسفانه این دارد از مؤثرتر از این شبکه‌های اجتماعی نشریه‌ها و بعضی رسانه‌های ما راه می‌یابد. و همین خاطر من فکر میکنم که شورای واسطه اخباریامه و معیارهای اخلاقی فعالیت ژورنالیستی در زمان ما و شما، در زمان رشد رسانه‌های نه اهمیت بیشتر کسب کردن و نیاز دارد که این چیز بیشتر ترغیب شود و این نهاد بیشتر کار کند و خود جامعه ژورنالیستی، اداره‌های رسانه‌ها به این چیز بیشتر توجه کنند. ما می‌دانیم که اکثر رسانه‌های معروف دنیا اونا صرف نظر از این که در دایره اتحادیه‌های ایجادی مثلا همین گونه سندها دارن، با خود ردکسی‌ها دارن همین معیارها برای خودشون، نظامنامه‌های دارن که اونا داخلی هستن، معیارهای همون اتیکی داخلی اداروی دارن که روزنامه‌نگارا که در اونجا کار میکنن با اونا شناس میشن و بعد این رعایت کنن. یعنی یکی از بندهای همین معیارهای اخلاقی ما هم رعایت همون سیاست ردکسیونی، یعنی سیاست ردکسیونی است که مثلا ردکسیون میگه که من همه خیلی چیزا را نشر نمیکنم. من میدونم که برخی از رسانه‌های تاجیکستان هم همین چیز دارن. ولی یک چیز دیگر در اینجا در چیز گفته های شما چه نرود، ما کمی به موضوع شبکه‌های اجتماعی اومده. متاسفانه جامعه نفرای زیادی هستن که دیگر ژورنالیست میان ژورنالیستیکا و میان شبکه‌های اجتماعی و همون تیک تاک و اینستاگرام و فیسبوک و این چیزا فرق نمیگذارن و گویا در جامعه هم خیلی اندیشه هست که این همین چیزهای بد اخلاقانه کوتاهی که در شکل یک مثلا نمایش تئاتری کننده شده است یا گویا که هم تو ثبتی چی است خواننده یا که بیننده بیشتر دارن، این فکت است، دلیل است، یعنی که دارد همون شماره. این خیلی نگران کننده است. من یک مطلب داشتم چند سال پیش و هر سال وقتی که میآید حیران میشم که همین رو زنونم یک بار دیگر ژورنالیستیکای تحقیر. این درباره ژورنالیستان کسبی بود که ژورنالیستان نامداری بود که کسبی هستن، کار میکنن و تحقیر میکنن. و وقتی که این بانگ خطر رو من یک 4-5 سال پیش زدم در فیسبوک نشر کردم، بانگ زدم که نکنید، ما ژورنالیستان حق نداریم این کارو کنیم چون که پیروان ما در این مسئله زیاد میشوند. 4-5 سال پیش همین فیک، همون اونهایی که زیر نامهای دیگر اینقدر چی نبود، اینقدر ترقی کرده، اینقدر پیش رفتگی نبود. ببینید در همین چند سال پیش وقتی که من با عنوان ساس گفتم که ژورنالیستیکای تحقیر نباید رایج شود، امروز دیگر میبینم که این قالب که از دست رفته است. مثال خوب زدید معلمه. مطلب شما رو تقریبا اگر خطا نکنم 4-5 سال میشه. بله. شما ببینید که در 5 سال این مطلب به اخلاقی و اینقدر رشد کرد. فکر کنید که اگر باز این امکاناتی به اصطلاح منفی را که باز این رسانه‌های نو میتین اگر اینا باز استفاده شود چقدر
این میدان واسع بله. میشد. امکانیت داشت. موضوع بسیار داغ است، موضوع درد است. دامنه من فکر دار می‌کنم است. که اگر ساعت‌ها صحبت کنیم گپ برای گفتن زیاد است. بله. ولی اگر خلاصه کنیم با مثال هایی که زدیم، با نمونه هایی که گفتیم که ما داریم، فرصت ها را از دست میدهیم و به همون سوالی که همیشه در خلاصه ها میاد چی باید کرد، یعنی چگونه میتوانیم که من به عنوان ژورنالیست، شما به عنوان ژورنالیست، معلمه به عنوان رئیس شورا، یعنی جامعه ژورنالیستی چگونه میتواند که پیش راهی نبگیرد؟ به اندیشه من کاری اولینه که شورای اسطحهای اخباری عامه باید کند و میکند، انشاءالله در روزهای نزدیک آغاز میشود این فعالیت ما، آموزش دادن ژورنالیستان جوان و عموما ژورنالیستان ردکسیه هایی که آنها ثبت نام شده هستند، خواننده و بیننده و شنونده دارند، آموزاندن همین کودکس اخلاق ژورنالیستی است که من فکر میکنم که اصلا ما وقتی که میگوییم که باید این شورای اسطحهای اخباری عامه کند این کار، یعنی ما باید به پیش همون ردکسیون رویم، به پیش رهبریت همون ردکسیون رویم بگوییم که بیایید ما ژورنالیستان شما را با آموزانیم که همین کودکس چی است و از چی آنها را حمایت میکند. این در عین حالی است که من مثلا از نگاه من باید ردکسیون باید به ما مراجعت کند، اداره دیگر ذوقمند باشد که برای حمایت ژورنالیستان خودش آموزانند. همین وقتی که ما آماده هستیم که به یگان مبلغ، به یگان پول، به یگان خرجی که از آنها ما طلب میکنیم، آماده هستیم که برویم در هر یک اداره نشریه ها، خواه چاپی باشد، خواه نمایشی باشد، خواه سایت ها باشد، همین چیزها را با آموزانیم. ما داریم همین کنیم. ما 9 نفر اعضای ریاست شورای اسطحهای اخباری عامه داریم که هر کدامشان عالم، ژورنالیست، ایجادکاران شناخته هستند. هر کدام همینا من باوری 100% دارم که آماده هستند که در دل خواه اداره بروند همین چیزها را با آموزانند. ما نیت سفرها و ملاقات ها در ناحیه ها، در نشریه ها، مثلا اداره های ایجادی شهر و ناحیه های بیرون از پایتخت هم داریم. این چیزا، این وظیفه ما هست که همین کارا بکنیم، ولی چپک از دو طرف میگن، قرصک از دو طرف. باید این نشریه ها خودشان خواستار این چیزا باشن و ژورنالیستان خواستاری باشن. در همون شورای اسطحهای اخباری عامه همه روزه کشاده هست که بیاین مثلا سوال بدهن، جستجو کنن، پرسجو کنن. و من باز نیت دیگری دارم که تشریح هر یک بند همین چیزا از جانبی هم ما، هم شما که از ریاست هستید، هم ژورنالیستانی که میدونن همین معیارها رو رعایت میکنن، در سایت ها و در شبکه های اجتماعی هم راه اندازی کنیم از برای ثواب. از این هیچ نه، از این ما کوشش برای نگهداشت اخلاقی نه تنها کسبی بلکه اخلاق اجتماعی میکنیم. درست است. من به عنوان تمنا و آرمان میگم که ما نمونه های بهتر پیشنهاد کنیم و کسای دیگه از ما عبرت، از کسایی که معیارها رو رعایت میکنن عبرت بگیرن، از کسایی که رعایت نمیکنن عبرت نگیرن، برعکس این از کسایی که رعایت میکنن عبرت بگیرن. خب تمنای من همین است که به همین کارا رو کنیم، ولی در غیر صورت من نمیدونم که چاره دیگری تحمیل کردن همین معیارها به جامعه روزنامه‌نگاری چی بوده میتواند. تنها یکی از راه‌هایش که میتواند که پهن شود همین معیارها، نمونه نشان دادن است به انجام. بله، ما وقتی که در شهر میگردیم بعضی اعلان میبینیم میگن و این چیز در تقریبا تمام دنیا است، میگن که انداز را سپار و آسوده زندگی کن. بله. اگر همین معیارها را رعایت کنیم، با ژورنالیستی بکشیم، معیارها را رعایت کنیم، سربلندانه کار کن. بله. گپ سر این است که رعایت کردن اخلاق ژورنالیستی باید جدا از همه گونه سیاست ردکسیونی، جدا از همه گونه سمت و سوگیری ها، جدا از همه گونه ایدئولوژی ها باشد، چون که این یک موضوع صرف کسبی و هنری است که به هیچ چیز دیگر علاقمند نیست. حتی اگر به اصطلاح پابند کدام ایدئولوژی هستی، اگر در قالب معیارها نویسی، همون مطلب تو شاید خوبتر باشه و برای کسایی که می نویسی شاید از اونها آفرین بشنوی. هرچند که پروپاگاندا
دست زدن یک ژورنالیست به پروپاگاندا این خودش ویران کردن اتیک کسبی ژورنالیستی است. ما با بحث و بررسی کردن این موضوع تنها یک هدف داریم. هدف این که در رشد ژورنالیستیک با صفت سهم گیریم و معیارهای اخلاقی دیگر مناسبت‌های جمعیتی را تنظیم کنیم. شما ببینید اگر سطح مدنی در ما بلند باشد، اگر معیارهای اخلاقی مناسبت‌ها را تنظیم کنند، ما حتی نیاز به همین قانون تنظیم نداریم. چیزی که امروز در ما قانون تنظیم میکنه در بعضی جامعه ها همین معیارهای اخلاقی تنظیم میکنن. دست کشیدن مثلا از خرج زیاد در اروپایی که 10 برابر نسبت به ما زندگی خوبتر دارن یک معیار اخلاقی است و یک جای شرط از چی ضرورت است که مثلا من در توی 1000 نفر دعوت کنم مصرف بیهوده کنم. از کودکیش میدوند که همین کارا باید در ما مصرف بیهوده جای افتخار است، در جای ننگ است. ننگ است. معیار اخلاقی سطح آگاهی و سطح مدنی جامعه چیز تنظیم میکند. معلم جان با شما همچون رئیس شورای ما یک امکانیت میدیم که از همینجا یک پیام داشته باشید به جامعه ژورنالیستی، یک دعوت کنید که رعایت کنه. خب البته رعایت معیارهای اخلاقی ژورنالیستی با یک پیامی من از نه تنها ژورنالیستان و هر کسی که به ایجاد به قلم با اون سر کار دارد که حرفش رو از 2 یا 3 آدم زیادتر میشنود، میبیند، میخواند، همین است که بیایند با ما همکاری کنند، بپرسند. هیچ جای عیب و شرمش نیست. ما به نزدیکی این معیارها رو در شکل کتابچه ها، در شکل پلاکت ها، در هر شکلی که برای اونها دسترس باشد، ضرورت باشد، ترغیب میکنیم. در کار شود هم نشر کرده هم میتیم بیاین همین چیزها را استفاده کنن، با آموزن و وقتی که ما برای گذراندن سمینارها اعلان نشر میکنیم از آنها استفاده برن، بیاین در سمینار اشتراک کنن و حیث موضوع این چیزها را با آموزن. و من فکر نمی کنم که در این چند ماده 10 ماده‌ای که در این کودکس اخلاقی ژورنالیستی اومده است یگان چیزی نافهمانه نیست. آدمی اندک سواد داشته میفهمد که همین معیار تو را از چی ها پیشگیری میکند و به کدام درجه ها برده میرساند. بیاین با آموزن، ببینن، توصیه در کار باشد. از ما حقوق شناس داریم، مشورت های حقوقی میدهیم و کوششی کمک کردن برای رعایت شدن اینها و برای همگانی شدن همین معیارها. و بار دیگر تکرار میکنم که رعایت اخلاق چیزی هست که از خواهش انسان خودش سخت وابستگی دارد، از تربیه ازلیش، از ارثیتش، از اونه که مثلا وقتی که کودک یک فرد خوش اخلاق در خانه تربیه میکنن، او باید داند که در جامعه هم همچنین خوش اخلاق باشد، خاصه در جامعه ژورنالیستی. بسیار تشکر. من با عنوان خلاصه میخواهم پیشگفتاری همین سند بخوانم که از نظر من پیام بهترین است، بسیار جالب است و جامعه ژورنالیستی به جامعه تاجیکستان وعده داده است، وعده سپرده است. ما نمایندگان واسطه‌های اخبار عامه و جامعه ژورنالیستی تاجیکستان حقوق اهل جامعه را برای دسترسی به اطلاعات و وظیفه رسانه را جهت دسترس نمودن اطلاعات و مساعدت به ایجاد افکار عموم تاکید نموده، پرینسیپ های حسابات دهنده بودن و ژورنالیستان را به اودیتوریا و جامعه اعتراف کرده، آزادی بیان را محور فعالیت خود دانسته، برای تطبیق با وجدانانه آن مسئولیت درک کرده، پرینسیپ های زیرین یعنی پرینسیپ هایی که این سند پیش بینی میکنه و همه مسئولیتی را که از آن برمیاد قبول می نماید. تاکید است هیچ یک از این پرینسیپ ها و معیارها هدف محدود کردن آزادی بیان را ندارد. اون موضوعی که به اولش برگشتیم. من از جامعه ژورنالیستی تاجیکستان بسیار به عنوان یک ژورنالیست، یک همکس و کسی که به عنوان عضو ریاستی و کسی که امروز این بحث به اصطلاح مدیریت کردم دعوت میکنم که ما به همین وعده‌ای که به جامعه تاجیکستان، به اودیتور خود، به مردم تاجیکستان دادیم پابند باشیم و اخلاق ژورنالیستی را رعایت کنیم. تا پادکست های دیگر، خداحافظ.
подкасте «Новый репортер». Здравствуйте, меня зовут Зибота Джибаева, я журналист и главный редактор издания Йортеджи. Сегодня мы пишем подкаст для нового репортера. В гостях у нас Наргиз Касымова, глава коалиции женщин-журналисток Таджикистана и телеведущая, и Ольга Тутубарина, шеф-редактор медиахолдинга «Азия+.»